بسم الله الرحمن الرحیم. اسمم محمد طاهر، عامل توسعه تکنیکی نوع 2 شهرولي کابل و موانع کنکریتی قبلا توسط حکومت وقت که نظر به دلایل امنیتی گذاشته شود، حالا چون امنیت تامین است نظر به اعداد شهرها است، تمام موانع کنکریتی که در سرک‌های عمومی که است او باید برداشته شود تا عبور برای مردم سهولت دیگه پا آماده شود. این صرف در نوع 2 جریان داره، به تمام نوع همینطور پروگرام است که جریان پیدا میکنه. اسم ما سلیم است. خوش هستیم که روا پاک شود، سنگا پس شود، آرامی باشه. ما یک صلح آرامی کار داریم. این سنگایی که بود یک مزاحمت بود که هم به مردم هم در موترا هم یک خیلی مزاحمت زیاد است. حالا فعلا خوش هستیم که پاک شو، سرکا پاک میشه، دیگه میشه. برای ما خیلی خوبتر است که تو کار میشه.